سلام. این روزها یک کلمه خیلی سر و صدا کرده و احتمالاً شما هم زیاد شنیدین. اسنپ بک. اما این مکانیزم واقعاً چیه و چقدر قراره روی اقتصاد و زندگی من و شما تأثیر بذاره؟ امروز می‌خوایم با هم این موضوع رو کالبد شکافی کنیم. خب، دعوای اصلی دقیقاً سر همینه. آیا فعال شدن این مکانیزم یه ضربه کاری و واقعی به اقتصاده یا بیشتر یه بازی روانی و یه بحران ذهنی توی بازاره؟ بیایید عمیق‌تر به این سوال نگاه کنیم. بسیار خوب. قبل از هر چیزی بیایید ببینیم اصلا این اسنپ بکه که این هم از حرف میزنن یعنی چی؟ این فقط یه اصطلاح حقوقی خشک و خالی نیست. یک فرایندیه که پیامدهای کاملا ملموسی میتونه داشته باشه. همونطور که از اسمش پیداست، همه چیز درباره سرعته. اسنپ یعنی آنی و بک یعنی بازگشت. کل این مکانیزم طراحی شده برای اینکه تحریم‌های بین‌المللی خیلی سریع و اتوماتیک بدون نیاز به رأیگیری جدید برگردن سر جای اولشون. بهش مکانیزم ماشه هم میگن. فکرشو بکنید مثل کشیدن ماشه یه اسلحه است. وقتی ماشه کشیده شد دیگه راه برگشتی نیست. تحریم‌های قدیمی تقریباً بلافاصله دوباره برمیگردن. خب حالا بیایید به خود این فرایند یه نگاهی بندازیم. از لحظه‌ای که یک کشور شکایت میکنه فقط چند هفته فرصت برای حل و فصل دیپلماتیک وجود داره. اگه به نتیجه نرسه پرونده میره شورای امنیت و بوم، تحریم‌ها به صورت خودکار برمیگردن. نکته کلیدی هم اینجاست که دیگه حق وتویی در کار نیست. همین سرعت و قطعیت که اسنپ بک رو به یه ابزار دیپلماتیک خیلی قدرتمند تبدیل کرده. بسیار خوب، حالا میرسیم به دیدگاه اول. یه عده از کارشناس‌ها معتقدن که تأثیر واقعی اسنپ بک خیلی کمتر از این هیاهویی هست که راه افتاده. استدلالشون چیه؟ بیایید ببینیم. منطق این دیدگاه خیلی ساده است. میگن ببینید ما همین الان هم زیر شدیدترین تحریم‌ها هستیم. پس بدترین اتفاق ممکن قبلا افتاده و این تحریم‌های جدید در مقایسه با تحریم‌های فعلی اونقدر رو هم قوی نیستند. این جدول حرف اصلی این گروه رو به خوبی نشون میده. یه نگاه به آمارا بندازید. زمانی که فقط تحریم‌های سازمان ملل بود، صادرات نفت ما بالای 2 میلیون بشکه بود و حتی سرمایه‌گذاری خارجی داشت زیاد میشد. اما به محض اینکه تحریم‌های سنگین آمریکا و اروپا اضافه شد، همه چیز سقوط کرد. پس ضربه اصلی رو اون تحریم‌ها زدن که همین الان هم پابرجا هستن. پس خلاصه حرف این گروه اینه. اولاً آسیب اصلی رو تحریم‌های آمریکا زده. دوماً این تحریم‌های سازمان ملل بیشتر نظامی و هسته‌ای هستند تا اقتصادی. سوماً ایران الان راه‌های دور زدن تحریم رو یاد گرفته و چهارماً کشورهایی مثل چین و روسیه هم گفتن که همراهی نمی‌کنن. پس عملاً اتفاق خاصی نمی‌افته. اما خب همیشه یه روی دیگه هم برای سکه وجود داره. یه دیدگاه کاملا متفاوت که میگه خطر اصلی اصلا توی اعداد و ارقام نیست، بلکه توی ذهن ما و جنگ روانی بازاره. این دیدگاه میگه توی اقتصادی مثل اقتصاد ما چیزی که مردم فکر میکنن فردا قرار اتفاق بیفته مستقیما روی قیمت‌های امروز تاثیر میذاره. به این میگن انتظارات تورمی. در واقع اسنپ بک یه پیام روانی خیلی قوی به جامعه میده. پیامش اینه که درهای دیپلماسی بسته شده و این انزوای اقتصادی حالا قرار نیست تموم بشه. این حس خیلی خطرناکه. این نمودار رو ببینید. خیلی جالبه. چی داره به ما میگه؟ میگه 60% نوسانات بازار ما به خاطر جو روانیه. 25% به خاطر ترس از آینده است و فقط 15% به خاطر تغییرات واقعی اقتصادیه. یعنی ترس خیلی قدرتمندتر از واقعیته. برای همینم هست که فقط با اومدن خبر اسنپ بک بازار ارز به هم میریزه. نتیجه این جو روانی چی میشه؟ یه حس ناامیدی، یه حس انزوای دائمی که باعث میشه نه کسب و کارها بتونن برای آینده برنامه ریزی کنن، نه خانواده ها. همه به سمت خرید دلار و طلا هجوم میبرن تا ارزش پولشون رو حفظ کنن و همین خودش یه تورم جدید ایجاد میکنه. خب، تا اینجا 2 دیدگاه کاملاً مخالف هم رو بررسی کردیم. یکی میگه آسیب‌ها واقعی و ملموسن، اون یکی میگه نه همه چیز زیر سر روانشناسی بازاره. پس بالاخره کدوم درسته؟ حقیقت کجاست؟ به نظر میرسه مثل همیشه جواب یه جایی بین این 2 دیدگاهه. وقتی این 2 استدلال رو میذاریم کنار هم، میبینیم که اتفاقاً اصلاً با هم در تضاد نیستن. اینا در واقع 2 روی 1 سکه‌ان.
دارن 2 تا نیروی متفاوت رو توصیف میکنن که همزمان دارن به اقتصاد فشار میارن. بذارید اینطوری بگم. شاید بازگشت تحریم‌های سازمان ملل به تنهایی ضربه اقتصادی بزرگی نباشه، ولی خبرش مثل یه جرقه عمل میکنه و انبار باروت اضطراب بازار رو منفجر میکنه. این اضطراب هم فوراً خودش رو توی بالا رفتن قیمت دلار و گرون شدن کالاها نشون میده. یعنی ترس تبدیل به گرونی واقعی توی سفره مردم میشه. و همه اینها ما رو میرسونه به یک سوال نهایی. یک سوال خیلی خیلی مهم که شاید اصل ماجرا باشه. ریسک واقعی دقیقاً کجاست؟ در نهایت این سوالیه که هم سیاستگزاران و هم تک تک ما شهروندان باید از خودمون بپرسیم. در این شرایط پیچیده چقدر از آسیب اقتصادی واقعاً به خاطر خود تحریم هاست و چقدرش نتیجه واکنش جمعی ما به اونهاست؟ شاید پاسخ به این سوال بتونه مسیر آینده اقتصاد ما رو مشخص کنه.